ترک لانم مجبور کردن. ای وای بمیرد رهبرانی خاینی من. ای وای فروختن کشورم یا چور کردن. ای وای ای وای مسافر تا شدم حالم بدتر شد. ای وای شب و روزم به سختی ها سحر شد. ای وای ای وای زیب از که گریه کردم کرو گشتم. ای وای گریبانم عذاب دیده تر شد. ای وای ای وای شدم از خانه رایه. ای وای کسی نگفت که با من خدایه. ای وای ای وای اگر زنده بودم باز پس می آیم. ای وای اگر مردم همین باشه جدایه. ای وای ای وای ترک لانم مجبور کردن. ای وای ای وای بمیرد رهبرانی خاین من. رحمان الرحیم. سلام عرض ادب خدمت همه دوستا و عزیزای بیننده، انشالله که همگی جور صحتمند باشید. امروز آمدیم خدمت والیبالیستای عزیز در منطقه دره. سلام علیکم. علیکم سلام. سلام بخیر، سلامتی بخیر، سلامتی بخیر. تشکر جور باشین. خود معرفی میدین؟ عبدالله است، یک دن از باشندای منطقه دره، قریه دره، منطقه 34 ولسوالی سنگتخت بندر دایکندی. خوب اینجا مربوط گردنه منطقه گردنه یا نه که مربوط دره میشه؟ اینجا در اصل دنام گردنه 34 بود، هم دنام دره 34. کردویش نام یاردو نام دزی دره ختم میشه. آره دره میگه. آره زیادتر باز دره 34 میگه. امروز ما شنیدیم مسابقات داریم خط بالنصر. مسابقه والیبال داریم. آره یک تیم از بالنصر 34 دیگه بودیم. آمده قرار والیبال کنیم. مسابقه رسمی بیتی نه که نه دوستانه. والا زمینشون خوب بسیار جای خوب است، جای سایه درخت و جای سرسبز و اوار درخت هم طوری که تو بشه دورم نروه. اما یکمی بالنصرم که ما پرسان کنم اما زمینی فوتبال سایی هم نداریم، زمین فوتسال که در کل نیه دیگه. ما جای مکان جوش نکردم، یعنی از شما هم از فوتسال کتتر میشه اما اینجا بازی نمیشه دیگه. اینجا دیده میشه بسیار سنگزاره. نه دیگه اول که زمین شخصی مردمه، دوم که وضعیت آره دیگه کلان سنگ و ریگ و نه. واقعا اینجا نیاز بسیار اساسی داریم در یک زمین فوتسال، یک زمین فوتبال. ولی والیبال خود زمین خطا زیاد نمیخواه، همین میشه مشی استفاده کنه. اما معیاری تر جور شوه خود بسیار خوبه، چون شاید خیلی استعدادا باشه اینجا. گذشته از این کارم استعداد یابی کنه یا از اینجا فوتبالیست یا فوتسالیست یا یک والیبالیست خوب پیدا شوه که هیچی
ولی در هر محیط منطقه اگر یک زمین فوتبال، یک زمینه برای بازی ورزش فوتبال و فوتسال چیزا باشه، این جوانا رو در فوتبال در ورزش میره دیگه، طرف دکانیات یا تا یک کار کسبای بد نموره. قولی کامیونی از شما دیگه بسیار خوبه که این بازی منید ورزش منید بعد از کار خلاص میشین میین دیگه. آره تنها دلگرمی دیگه فعلا نمی نه بسیار خوب. والیبال فوتبال بچهای افغانستان من دیگه انشالله که موفق و مؤید باشین و امید از که یک روز بیتنین همه ما در افغانستان در سیاچوب یک زمین خوبی فوتسال داشته باشیم، یک زمین خوبی والیبال داشته باشیم، یک زمین خوبی فوتبال داشته باشیم، چون مردم سیاچوب از وقت ما رضا بودیم یک تیم سیاچوب داشته که رفت از نیمه این تیم بسته شد، خلاصه رفت کل سولیا را زد به در ولایت رفت همون قهرمان شد. موسیقیدای منطقه سیاچوب اینا ریسپانسر میکردن، همین دکاندارا و موسیقیدا دیگه. ما از قول بیرار کلام خو شنیدم که میگفت ما زمین که رفتیم بازی کردن و سولیای دیگر کلا گیر زدیم، رفتیم به در ولایت هم قهرمان شدیم و دیگه آمدیم موسیقیدو ما ریسپانسر کرد دیگه. وقتی که بازی رو بردیم آمد برای ما جشن گرفت و واسه بسیار نام سیاچوب در همه جای اعلام کرد. اینا که میبینیم نه زمین خوب داره نه دیگه، همین که زمین خوب خیلی نباشه و تمرین مرتب نباشه دیگه تیم گوشت هم نمونه دیگه. تیم هم نداره. آره انشالله که تیم خوب هم داشته باشیم، جای فوتبال فوتسال هم داشته باشیم و خلاصه مرتب تمرین هم داشته باشیم بعد از تایم کار. حالا کار که نمیشه از صبح شو تا شب کار کنیم، خلاصه یک تایم مشخص آدم کار کنه بعدش یک برنامه نه برای ورزش یک ساعت یک نیم ساعت ورزش کنه بسیار خوب کار است. بچهای خوردم شوقی میشه و واسه استعدادهای زیاد هم دارن. مردم سیاچوب بسیار مردم با استعداد و پرتلاش هم هستن. انشالله که به امید رشد ترقی و تعالی و پیشرفت موفق باشید. سلامت باشید. تشکر از شما. سلامت باشید. اولی منطقه گرفتن سلامت باشید. مسئول کنم وظیفه که داریم ما میگیم که باش که این مشکلات اساسی منطقه رو تصویر بکشیم. انشالله که یک خیری پیدا شه و یک کسی که احساس داره در قبال مردم خوب بخونه از یک طریق خدمت کنه. انشالله که یک زمین فوتسال اگر در این منطقه جور شوه، یک سالون اگر جور شوه، بخی سالون و سرواز هم که باشه، بخی چمن مصنوعی که بسیار هزینه‌اش کم هم هست. یعنی زمینی که باشه آدم میتونه بسیار هزینه کم جور کنه. واقعا این مردم سیاچوب نیازی اساسی داره در سالون زمین سالون یا مثلا چمن سرواز باشه یا زمین فوتبال باشه. اگر شوکو بسیار خوب میشه. توکل به خدا دیگه انشالله. انشالله توکل به خدا دیگه. زنده باشی، بخیر باشی، سلامت باشی دیگه. تشکر.